قوانین امتحان رانندگی توی آلمان در حال تغییره تا هم هزینه‌های شما رو کم کنه و هم استرستون رو. توی این ویدیو قراره علاوه بر بررسی تغییرات مهم امتحان گواهینامه توی آلمان یه چند تا راهکار ساده بهتون بدم تا بتونید به بهترین شکل ممکن خودتون رو آماده کنید و توی سریع‌ترین زمان ممکن این گواهینامه رو توی دستتون بگیرید. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. سلام به همه شما همراهان عزیز کانال نسیم زندگی نو. من نسیم هستم، یک مامای مهاجر به آلمان که از طریق آسپیلونگ مهاجرتم رو شروع کردم و علت اینکه من از طریق آسپیلونگ مهاجرت کردم مشکلات زیادی بود که سد راه ماماها توی راه مهاجرتشون هست و من تصمیم گرفتم به هر روشی شده به آلمان بیام و انتخابم آسپیلونگ بود و تونستم تو سن 37 سالگی قرارداد آسپیلونگ بگیرم. آسپیلونگ 3 ساله‌ای که شروع کردم رو توی 1 سال و 8 ماه به اتمام برسونم و در کنار این آسپیلونگی که گذروندم مدرک مامایم رو معادل سازی کردم و گواهینامه‌ام رو گرفتم و کارم رو به عنوان ماما از سال 2025 توی آلمان شروع کردم، یعنی تقریبا 1 سال و 8 ماه پس از ورودم به آلمان. توی این کانال قراره از تجربه واقعی زندگی در آلمان، چالش‌های مهاجرت از طریق آسپیلونگ و همچنین معادل سازی مدرک مامایی و مهندسی صحبت کنم و شما رو همراه خودم به سفرهای اروپایی ببرم و در کنارش در مورد نکات بارداری، زایمان، مراقبت از و همچنین ورزش‌های دوران بارداری و پس از زایمان صحبت کنم تا هم آگاه‌تر زندگی کنیم و هم سالم‌تر. پس این کانال رو به همه کسایی که این اطلاعات رو نیاز دارن معرفی کن و سابسکرایب و لایک هم یادت نره. اول بریم سراغ تغییراتی که قراره تو سال 2026 توی امتحان گواهینامه آلمان صورت بگیره و من پیشنهاد میدم به کسایی که هنوز ثبت نام نکردن و میخوان ثبت نام کنن یه ذره زمان بدن تا این قوانین تصویب بشه، چون این قوانین در حال تصویب هست، صحبت میشه در موردش و وقتی که تصویب بشه قطعا من مجدد ویدیو براتون میذارم، ولی چون این تغییرات خیلی خوب بودن ترجیح دادم الان این ویدیو رو بذارم تا اونایی که قراره که ثبت نام کنن یه ذره صبر بکنن برای ثبت نام برای آموزشگاه رانندگی. اولین تغییر مهمی که قراره توش اتفاق بیفته حذف کلاس‌های تئوریه. کلاس‌های تئوری خب مسلماً میتونه خیلی مفید باشه. اولا که برای کسایی که گواهینامه از قبل داشتن این کلاس‌ها واجب نیست، یعنی اجباری برای حضور رفتن نیست و فقط میتونن خودخوانه انجام بدن، کاری که ما انجام دادیم و واقعا حدود 300-400 یورو توی هزینه گواهینامه‌مون ما کمتر هزینه کردیم. این کلاس ها قراره برای کسایی هم که اولین بار برای گواهینامه دارن اقدام میکنن قراره که این کلاس های حضوری حذف بشه و به صورت آنلاین برگزار بشه، حتی ممکنه به صورت آفلاین باشه و این یعنی که شما نیاز نیست همش زمان بگذارید برید تا فارشوله یا آموزشگاه رانندگی آموزش ببینید برگردید و وقتی آفلاین باشه شما ممکنه چندین بار بتونید اونها رو ببینید و این به نظر من خیلی مفید میتونه باشه. دومین تغییر اینه که قراره که تعداد سوالا کم بشه. این سوالا حدوداً 1120 تا فکر میکنم بود، قراره تعدادی از این سوالا از این 1120 سوال حذف بشه و این میتونه خیلی کمک کنه چون تعداد کمتر سوالی قراره شما که آماده بشین و تمرکزش قراره روی ایمنی و رانندگی درست باشه. تغییر مهم دیگه که به نظر من مهمترین تغییریه که دارن ایجاد میکنن کاهش زمان امتحان عملی به 25 دقیقه است. در اصل این 25 دقیقه حداقل استاندارد امتحانات اروپاییه، ولی حالا ممکنه یک مقدار بیشتر باشه، حالا 30 دقیقه 35 دقیقه، ولی قبلا که ما امتحان دادیم 55 دقیقه امتحان ما طول میکشید که حدودا 5 تا 10 دقیقه اولش صرف امتحان در مورد و کاپوت ماشین رو میزنن بالا، در مورد منبع روغنش صحبت میکنن، در مورد اینکه چجوری میتونی روغن ماشین رو پر کنی، در مورد آبش، چیزایی که داخل موتور هست و چیزای ابتدایی هست و شما باید بدونید، و در مورد لاستیک ازتون میپرسن چجوری بفهمید باد لاستیک کمه، چجوری تست کنید که این باد لاستیک تنظیمه یا نه، اصلا برای هر ماشینی بفهمید چقدر باید باد داشته باشه و همه اینا رو توی چند دقیقه اول امتحان عملی رانندگی از شما میپرسن که من یه ویدیو جدا در موردش میذارم و بعد شما با یه پروفا با یه ممتحن عقب میشینه و با همون ماشینی که توی آموزشگاه آموزش دیدید امتحان میدید و کنارتون هم قراره که مربیتون بشینه و این امتحان برای قبلا این شکلی بود که 55 دقیقه بود، حدوداً 10 دقیقه اول برای اون
موتور ماشین و لاستیک و اینجور حرفا، لامپای ماشین، چراغای ماشین. و در ادامه شما 45 دقیقه مفید رانندگی میکردید، یعنی 45 دقیقه رانندگی میکردید با 2 نفری که شما رو دارن کنترل میکنن و این قراره این زمان به 25 دقیقه کاهش پیدا کنه و به نظر من خیلی از افتادنها، خیلی از واقعا قبول نشدنها به خاطر زمان طولانی و استرس بالای کسی بود که امتحان میداد و به نظر این خیلی خوب میتونه باشه و خیلی میتونه به شما کمک کنه. پس بهتون توصیه میکنم اگه قراره که امتحان بدین یک ذره صبر کنید تا این قوانین تصویب بشه، چون این خیلی میتونه توی کاهش هزینه‌های شما هم کمک کنه. و تغییر آخری که به نظرم خیلی خوبه اینه که قراره نسخه دیجیتال گواهینامه صادر بشه و دیگه نسخه های کارتیش نباشه. این هم به نظرم خیلی تغییر خوبی میتونه باشه، چون من خیلی شنیدم از دوستای آلمانیم که پلیس یه دفعه میگه گواهینامه تو از رو دستت میگیره و میگه دیگه اجازه نداری رانندگی کنی و خب مسلما وقتی نسخه دیجیتال داشته باشید این نمیتونن دیگه این کار رو بکنن و خب مسلما دیگه گواهینامه گم نمیشه، ریسک گم کردنش کم میشه. این گواهینامه همیشه توی گوشیتونه، همراهتونه و به نظر من تغییرها میتونه خیلی تغییر مثبتی باشه. برای امتحان عملی مجدد اگر بخوام نکته دیگه بگم اینه که یه سری قوانین هست که خب شما تو تئوری میخونید. مثلا رانندگی وقتی که شما توی شهر هستید و هیچ تابلوی سرعت نیست 50 تاست. این یه سری قوانینه که شما توی تئوری میخونید و اگر شما حتی تئوری رو بدین خب خیلی مسلما توی موفق شدن توی امتحان عملی بهتون کمک کنه، چون خیلی روی سرعت گیر میدن. یعنی ممکنه اگر زون درایستیک باشه، زون 30 کیلومتر در ساعت باشه، اگر شما 33 رانندگی کنید در جا میگن قبول نیستید و افتادید. خب بریم سراغ مراحل ثبت نام. ثبت نام به این شکله که شما کسایی که گواهینامه دارن میرن گواهینامه‌شون رو به آموزشگاه نشون میدن، میگن ما میخوایم مشاغبه کنیم یا همون معادل سازی کنیم. نکته اینه که بعضی از آموزشگاه اصلا این کار رو انجام نمیدن، چون این قانون خاص خودش رو داره و همه فارشوله ها یا همون آموزشگاه رانندگی اجازه ندارن این کار بکنن. یعنی بعد دنبالش بگردید ببینید که کدوم آموزشگاه این کار رو انجام میده. و برای کسایی که خب اولین بار ثبت نام میکنن چیز خاصی نداره، میرن ثبت نام میکنن و شروع میکنن. ولی برای کسایی که گواهینامه داشتن گواهینامه‌شون میره اداره راهنمایی رانندگی منطقه‌شون و این بررسی میشه. بررسیش حدود 1 تا 3 ماه طول میکشه. برای ماها 4 هفته طول کشید. هر چقدر شهر بزرگتری باشید بیشتر این زمان طول میکشه، هر چقدر شهرتون کوچیک‌تر باشه خب مسلما این زمان کمتر طول میکشه. بهتون توصیه میکنم، خب مسلما همتون میدونید دیگه تصویب نشد که زبان فارسی بیاد توی امتحان گواهینامه و به نظر من بدم نیست. درسته که شما مجبورید به زبان آلمانی یاد بگیرید، ولی مسئله اینه که یا شما باید به زبان انگلیسی توی آلمان مسلط باشید و بتونید این کلاس‌های آموزش رانندگی رو به زبان انگلیسی بگذرونید، یا این کلاس‌های عملی رو باید به صورت آلمانی بگذرونید. و به نظر من اگر حتی به زبان فارسیش هم می اومد، منطقه اینه که شما بشینید با کلماتی که حالا یا به زبان انگلیسی یا اون دایر لغت گواهینامه یا اون امتحانی که قراره بدید رو به صورت انگلیسی یا آلمانی یاد بگیرید، چون مربی شما در هر صورت یا به زبان انگلیسی داره به شما یاد میده یا به زبان آلمانی و توی این کلاس‌های عملی هر چقدر شما با این لغات بیشتر آشنا بشید بیشتر منظور مربیتون رو متوجه میشید. درسته که ریسک افتادن کم میشه، ولی مسئله اینه که شما باید خودتون رو برای یک آموزش عملی به زبان آلمانی یا انگلیسی آماده کنید و این به نظر من بد نیست که شما تئوریتون رو به زبان آلمانی یا انگلیسی بدید. این قضیه منو ناراحت میکنه که خیلی زبانا هست و زبان فارسی نیست. مثلا عربی هست، ترکی هست، نمیدونم خیلی زبانا، حتی آلبانی الان وارد شد ولی زبان فارسی نیست و این واقعا به نظر من یه تبعیضی دارن قائل میشن که قشنگ نیست. حس قشنگی برای من نداره، ولی از طرف دیگه به نظرم برای کسایی که میخوان امتحان بدن خوبه که به زبان آلمانی یاد بگیرن. خب این که چطوری خودتون رو برای امتحان تئوری آماده کنید. اول اینکه امتحانات تئوری به این شکل هست که دیجیتال
میرید با یه آیپد 30 تا سوال، این 30 تا سوال به صورت رندوم انتخاب شده و این 30 تا سوال رو جواب میدید. وقتی که میرید برای ثبت نام گواهی نامه و اول از همه یه چیز حدود 429 تا 500 یورو، حالا آموزشگاه مختلف متفاوته، هزینه اولیه‌تون میشه. یک کتاب دریافت میکنید، یه CD دریافت میکنید که اپلیکیشن اون گواهی نامه توشه و میتونید باهاش خودخوان یاد بگیرید. اپلیکیشن قسمت‌های مختلف داره، یه قسمتش مثلا در مورد ایمنی رانندگی، یه قسمتش در مورد قوانین رانندگیه و این قسمت‌های مختلف داره که شما تو هر قسمتش ضعف داشته باشید اون قسمت رو میتونید کار کنید، سوالش مجدد بخونید و آماده بشید و بعد در نهایت شما هر روزی که با این اپلیکیشن کار کنید درصد آمادگیتون برای امتحان رو بهتون میده. من خودم 96% آمادگی داشتم که رفتم امتحان دادم و دفعه اول قبول شدم و همسر منم 94% و دفعه اولم قبول شد. شما اجازه دارید تا 10 امتیاز اشتباه بزنید توی امتحانتون که این بستگی به سوالاتون داره. سوالا از 2 امتیاز هستن تا 5 امتیاز، یعنی اگر شما 2 سوال 5 امتیازی رو اشتباه بزنید رد میشید، ولی اگه 3 تا سوال 2 امتیازی یا 2 تا سوال 3 امتیازی یا یه دونه 2 امتیازی رو با این 3 تا سوال رد نمیشید. اینه که جمع امتیازا مهمه. برای آمادگی برای امتحان تئوری من پیشنهاد بهتون میکنم توی یوتیوب خیلی از ایرانیای عزیز اومدن و این سوالا رو کاملا با ترجمهش و جواب درستش گذاشتن. ما خودمون این کار کردیم. وقتی که رفتیم گواهی ناممون رو دادیم برای اینکه بفرستن آموزشگاه رانندگی بفرسته برای اداره گواهی نامه رانندگی و این تو این زمان انتظاری که ما داشتیم ما هر شب نشستیم این ویدیوها رو دیدیم. این 1100 سوال رو ترجمه هاش رو نگاه کردیم، سوالای کلماتی که نمیدونستیم رو نوشتیم. وقتی که ما اینا رو مکرر هر روز نیم تا 1 ساعت ما میشستیم و اینا رو نگاه میکردیم و اینا توی یوتیوب میدیدیم، این باعث شد که دایره لغت ما بیاد بالا، باعث شد که ما انقدر اینا رو بشنویم و هر روز این کار رو تکرار کنیم که ما واقعا بعداً این سوالا حداقل تو متوجه شدن سوالا با مشکل مواجه نشدیم و به نظر این کاری بود که خیلی تو امتحان تئوری به ما کمک کرد. ما اول از همه نشستیم اینا رو توی یوتیوب دیدیم، با سوالا آشنا شدیم. حدوداً 1 ماه ما هر روز نشستیم و توی یوتیوب این سوالا رو نگاه کردیم، جوابای درستش رو نگاه کردیم. چون این ویدیو این به این شکل است، اگر سرچ کنید آمادگی برای آزمون تئوری یا جواب سوالات تئوری گواهینامه توی آلمان، کاملاً این دوستای عزیزی که این ویدیوها رو براتون آماده کردن میان بالا و میتونید ازشون انتخاب کنید. هر کسی طبق سلیقه‌ایه، به نظرم چند نفر رو انتخاب کنید، بینشون ببینید کدومشون به نظر شما بهتره و بعد انتخاب کنید و با اون فرد پیش برید، چون متدهای مختلفی دارن. ما انتخاب کردیم 1 ماه کامل با اینا جلو رفتیم و برای امتحان آماده شدیم. وقتی که بعد شروع کردیم با اپلیکیشن کار کردن، وقتی که اونا توی ذهن ما بودن ما خیلی راحت‌تر میتونستیم این سوالا رو جواب بدیم، یعنی تو فهمیدن سوال دیگه مشکل آنچنانی نداشتیم. و بعد یه قسمتی داره در مورد سوالای پرتکرار و یه قسمتی داره در مورد سوالاتی که شما اشتباه جواب دادید. ما مرتب هر روز میرفتیم همون روز اون سوالات اشتباه رو دوباره میزدیم و این سوالا انقدر تکرار میشه تا شما خودتون رو آماده میکنید. و وقتی که به نظر من بیش از 95-96% هستید توی اپلیکیشن میتونید برید امتحان تئوری رو ثبت نام کنید، یعنی زمان بگیرید برای امتحانتون. بعد از اینکه شما امتحان رو دادید، یعنی میخوام بگم که آموزشگاه مختلف خب مسلما قانون‌های مختلفی داره، ولی آموزشگاه ما به این شکل بود که ما وقتی امتحان تئوریمون رو دادیم اجازه دادن بهمون تا بریم سراغ کلاس‌های عملی و به نظرم اینم خیلی خوب بود، به خاطر اینکه وقتی که شما هنوز با قوانین آشنا نیستید و برید کلاس بگیرید واقعا همه چی براتون گیجه، همه چی براتون زیاده، یعنی احساس میکنید یک عالم اطلاعاتی که شما افتادید توی دریایی که شما بلد نیستید و خیلی سخته از اون بیان بیرون. و به نظر من خیلی خوبه اگر شما قبلش اینها رو توی ذهنتون جا بندازید، با اون کلماتش آشنا بشید، با اون درکتون رو از اون امتحان بالا ببرید و بعد برید از قوانینی که توی آلمان هست. نکته دیگه که میتونم بگم برای حالا
امتحان عملیتون اینه که وقتی که سوار اتوبوس میشین و توی مسیر هستید، یا سوار مترو نه ولی سوار اتوبوس وقتی میشید و توی مسیر هستید یا تاکسی سوار میشید، خیلی دقت کنید به تابلوها رو مرتب توی ذهنتون مرور کنید. یه سری قوانینی اینجا هست، مثلا شما اجازه ندارید روی خط رانندگی کنید، گردش به راست، لاین گردش به راست، لاین گردش به چپ با هم دیگه متفاوته و ما اینا رو توی ایران نداریم واقعیتش. و شما وقتی که اینها رو مرتب توجه کنید، ذهنتون آماده میشه برای اینکه وقتی که شما توی خیابون میرین میدونید که باید چه کار کنید. وقتی که به یه آمپل یا همون چراغ راهنمایی نگاه میکنید میفهمید که گردش به راست داره، پس در نتیجه لاین گردش به راست داره، لاین گردش به چپ داره. بعضی جاها هم ندارن، مشترکن. توی روی زمین همش کشیده شده، یعنی حتی توی مونیخ، حالا من نمیدونم شهرهای چجوریه، تو مونیخ وقتی که میخوای از شهر وارد اتوبان بشی، عکس اتوبان رو روی زمین، روی لاینش نقاشی کردن، یعنی اینکه کشیدنش که شما میدونید این به سمت اتوبان میره. این یک سری نکات ریزه که اگه شما وقتی که سوار اتوبوسید یا وقتی که دارید تو خیابون ها رانندگی میکنید بهش توجه کنید، این خیلی میتونه بهتون کمک کنه. در انتهای ویدیو قرار با هم یه جمع‌بندی بکنیم. این که توی امتحان تئوری 1100 تا سوال در حال حاضر این سوالات قرار کمتر بشه و به نظر اگر تصمیم داری که گواهی نامه بگیری و قراره که شروع کنی، از همین الان شروع کن و هر شب ویدیوهای توی یوتیوب رو نگاه کن که با ترجمه و جواب سوالات، اینجوری هم دایره لغتت میره بالا و فکر نکنید قرار اولین بار وقتی که شما یه ویدیو رو میبینید همه کلمات حفظ بشین و همه کلمات توی ذهنتون جا بیفته. نه، این اتفاق به مرور وقتی شما هر شب این تکرار رو داشته باشید، ناخودآگاه ذهنتون آماده میشه. وقتی شما ذهنتون ورودی داشته باشه، خروجیش خودش میاد. پس اول از همه شروع کنید به اینکه توی یوتیوب سوالات گواهینامه رانندگی، حالا به انگلیسی یا به آلمانی، هر جوری برای شما مناسب تره، آماده بشین. دومین نکته که میتونم بهتون بگم، قوانینی که فکر میکنید توی تئوری دارین میخونید و توی عملی هم قطعاً هست، مثل چه مناطقی زون 30 کیلومتر در ساعته، چه مناطقی 50 کیلومتر در ساعته، چه مناطقی 100 کیلومتر در ساعته، یا مثلا وقتی که پشت چراغ چند متر بر فاصله داشته باشید، توی پارک چند متر بر فاصله داشته باشید. و همه اینها میتونه به شما کمک کنه که کلاس‌های آموزشیتون رو شروع میکنید، همه اینا توی ذهنتون هست. و سومین نکته‌ای که بهتون گفتم اینه که وقتی که توی شب با اتوبوس میرین، حتما مناطق رو توی ذهنتون بسپارید. قراره که امتحان شما با ماشین آموزشگاه رانندگی، با مربی خودتون و توی شهر خودتون برگزار بشه. پس هر چقدر شما از طریق هوش بیناییتون اینا رو توی ذهنتون داشته باشید، وقتی که شما وارد اون خیابون میشید همه اینا توی ذهنتونه. اینا چیزایی بود که واقعا هیچ کس به من نگفت و من واقعا علت افتادنم توی امتحان اول و دوم این بود که من هیچ وقت دقت نکرده بودم که الان چند کیلومتر توی این خیابونه، چند کیلومتر توی اون خیابونه. یک بارش که افتادم به خاطر این بود که من کنپ آوس پارکینگ کرده بودم، یعنی اینکه کمتر از نیم متر با ماشین جلوی فاصله داشتم و از پارک اومدم با اینکه من هیچ برخوردی نداشتم و کاملا اومدم بیرون، یعنی هیچ تصادفی هم نداشتم، ولی مربیم زد رو ترمز و گفت که این موقعیت خطرناک ایجاد کردی. خیلی دقت کنید اگر جای قرار پارک بکنین، فاصلهش در حدی باشه که شما حداقل توی وقتی که میخواین از پارک بیاین بیرون نیم متر فاصله داشته باشین و بعد از پارک بیاین بیرون. و دومین باری که من افتادم به خاطر استرس امتحان نهایی آسپیلدونگم بود. یک هفته قبل از امتحان نهایی آسپیلدونگم من اون امتحان رو دادم، چون قرارداد ماماییم رو داشتم و میخواستم بعد از این امتحان برم سر کار و گواهینامه نیاز داشتم و این استرس بالا باعث شد که توی دقیقه 45-46 من اون خطای سرعت رو مرتکب بشم و از سرعت 30 برم روی 33-34 و همین باعث شد که بیفتم. اینه که خیلی این قوانین رو رعایت کنید و تایم مناسبی رو برای امتحانتون انتخاب کنید. امتحان رانندگیتون رو با امتحانات دیگه‌تون اگر حالا
دارید امتحان میدین یا توی شرایط امتحانی هستین فاصله بگذارید، یعنی توی اون زمان سعی کنید امتحان رانندگیتون رو ندین. این باعث میشه که شما استرس مضاعف نداشته باشید و دلیل اینکه دومین بار من افتادم فقط استرس مضاعف امتحان آسپیلدونگم بود و دفعه سوم بعد امتحان آسپیلدونگم بود و درجا قبول شدم و خوشبختانه که داره این امتحان تایمش کم میشه و توی تایم اولیه امتحان عملیتون در مورد موتور ماشین، لاستیک، چراغا و همه اینا ازتون سوال میکنم که من باز یه ویدیو جدید براتون میذارم روی این موضوع که بتونید چند بار ببینید و اونم طبق با ماشین آموزشگاهتون هست. انتخاب مربی درست این از همش مهمتره. مربی که به شما استرس نده، بهتون اعتماد به نفستون رو بالا ببره، به صورت تو زمان درست اشتباهاتون رو بهتون بگه. اگه مثلا توی زون سی هستید و دارید 33 میدید همونجا بهتون بگه. اگه قانون راست حق تقدم راست به چپ هست اینو همون لحظه بهتون بگه، نه اینکه بذاره آخر سر بهتون بگه. و اینکه خب مسلما وقتی که توی شهر میچرخید این قوانین رو ببینید و این سرعت رو توی ذهنتون بسپارید. امیدوارم این نکاتی که بهتون گفتم کمک کننده باشه. همونطور که اول ویدیو بهتون گفتم کانال من نه تنها در مورد زندگی واقعی توی آلمان، چالش های مهاجرت، آسپیلدونگ، معادل سازی مدرک مامایی و معادل سازی مدرک مهندسی هست، بلکه قراره که من نکات ریزی که در مورد بارداری زایمان، استانداردهای اروپا در مورد نوزاد، مراقبت از نوزاد هست رو هم روی کانالم بذارم. پس اگر کسی رو میشناسید که قراره که مهاجرت کنه یا به این اطلاعات نیاز داره یا مادر باردار یا زایمان کرده، حتما کانال منو بهش معرفی کنید. خیلی خوشحال میشم که اینجا بیشتر با هم دیگه در تعامل باشیم و بتونیم واقعا اطلاعات مفید رو با هم دیگه در میون بذاریم. هم من اطلاعات از شما بگیرم، هم شما از من. و اگر موضوعی هست که فکر میکنید باز من توی این ویدیو در مورد راجبش کامل نگفتم، خوشحال میشم که توی کامنت ها برامون بنویسین تا من بتونم اونو بررسی کنم و در راجبش ویدیو بسازم. خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. سابسکرایب یادتون نره تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید و تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.